بسم الله الرحمن الرحیم. یک چیزی که درباره جوانها میخوایم بگم و بسیار اهم تاپیک است و اویه که جوانهای عزیز ما باید امروز بسیار زیاد طرف احکام اسلامی و طرف ایدئولوژی اسلامی و یک ورلد ویوی اسلامی باید زیاد توجه داشته باشه و مطالعه زیاد کنه. مطالعه خو باید نسبت به ایدئولوژی دینی خو یا مذهبی خو باید زیاد کنی. بریزی چیز یه خو من معاشی خو میگرنی افسوسی که استدی بسیار کم شده. فیسبوک یا اینستاگرام یا تیک توک یوتیوب و غیره که اورم ممیتنی که صحیح استفاده کنی اورم برحال نمونی. مطالعه کتاب بسیار کم شده و جوانها طرف مطالعه کتاب یا استدی بسیار کم توجه داره در حال که اونایی که مخالف دین هستن، اونایی که مخالف مذهب هستن و اونایی که مخالف تاریخ اسلام است اوورال اینا مکتوغ منی اونا کم زره انترست دارن در منی استدی از خود. مثلا کمونیستا از خود بیچک دارن، برنامه دارن، پروگرام دارن، مطالعه مونه. جوانها باید از مو میتره از خود یک استدی سرکل داشته باشه، تیبل تاک داشته باشه و بسیار ضروریه این چیز. آینده اگر دمنی دنیا توخ کنی امی او قوم یا او جوانها کامیاب است که اونها اما ایدئولوژی خود را حفظ کنن. امروز دنیا جنگ ایدئولوژی است. مو خلافی مثلا بالعکس نظریه کمونیسم که یک جنگ اقتصادی مگشیره فقط مو جنگ ایدئولوژی مگی. شما توخ کن اگر نظام کپیتالیسم توخ کنی، نظام کمونیسم توخ کنی، نه تام بنیاد چی امو دنیا هسته. اگر کمونیسم ما کدی کپیتالیسم منی خو شاخ تا شاخ مشه بنیاد از نکدام که ورلد ویوی صحیح که دینی باشه نیست. خب اون مومینگانی که کمونیسم لنین و مارکس و یا کلانایز نه دین را افیون گفته بودن. مو بالعکس از نمو دنیا را جنگ شیره امروز در دنیا کی جنگ و جدل هست. اوکراین جنگ توقمنی یا مثلا روسیه توقمنی یا دنیای غرب را توقمنی که مسلمان ها هست. درسته به ظاهر اینا همو مسئله اقتصاد اکنومیک مایه، لیکن پشت پرده زی او جنگ ایدئولوژی است. لذا ما جوانها میگم که باید واقعا تیبل تاک داشته باشه. برای ازی مو دو سنتری بسیار مهم در یکش در علمدار روت است، یکش در بروریه و او یکشی برادری محترم آقای کاظم بهجتی رن منشر دیگه شیرم آقای الیسنین. موزی دو بزرگوارم میخوایی که تیبل تاک که از پیش منها خوب اکتیویتی داشتن و اکتیویتی دارن بسیار خوب برنامه داره. تیبل تاک برنامه شرم باید شروع کنه منی سنترز خوب و یک خاص تاپیک داده شونه برای زو دیسکشنه. خب تاپیک هم مومینگه که چقدر زیاد دمنی دینی از مو تاپیکا زیاد است، شبهات زیاد است، سوالها زیاد است. درباره ازنا باید جوانها باید گفتگو کنه و علما زیر سرپرستی از علما باید تاپیکا معین چونه بس برای ازنا دیسکشنه ریزه جزوه جور شونه تاکه جوانها علمشی زیاد چونه. سر خودم کتاب خواندو هم صحیح نیست. البته کتاب‌های آسان را میتونی بخوانی، لیکن کتاب‌های سخت را بعضی اوقات آدم در سوسایتی خو میگرنه گو جوان را مذهبی را که کتابی سخت را هم دیست میزنه که و نیاز به یک راهنما داره، نیاز به یک گایدنس داره. لذا امیدوارم که مو جوانها که مخاطب از ماسته ای جوانهای عزیز طرفی از این چیز توجه میده. معمولا متاسفانه بگی جوانهای مذهبی، افرادهای مذهبی اینترست نداره، خبر ندارم چرا تر سوست هستن، تر کم زره لاپرواه هستن نسبت به دین خو ظاهر دین را میگیرن، پوست دین را میگیرن، مغز دین را نمیگیرن. امیدوارم که انشالله طرف از این چیزم
جوانها توجه میده، علما توجه میده، مو دیسکشن های مهم و امپورتنت ضرورت داره، سوال جواب ها ضرورت داره. سوشل میدیا ده جای خون، لیکن چهره به چهره فیس تو فیس کد علما ششتو ای اهمیت زیادتر است. پروردگار عالم مورا توفیق بده که در این دنیای پیچیده و در دنیای آخر الزمان که یعنی در وقتهای آخر زمان که بنابر روایات شیطان که پورا طاقت خو عقاید مردم را، ایدئولوژی مردم را زیر سوال مبره، موبیتنی ایدئولوژی خو را بچاو کنی و یک ایدئولوژی خوب صحیح محکم ندیست مبایه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.